اما جادو کام رنگ است، همه رنگ می فروشم. اما جادو کام رنگ است، همه رنگ می فروشم. دل من به شیشه سوزد، همه سنگ می فروشم. یاد از روان شد فانی، شاعر با پرتو از فضیلت، نگارنده سلوی رسمی. سرزمین اونرخیز ما افغانستان، لال گوهرهای گرانبها و استعدادهای بزرگ را در دل خیش پرورده که هر یک در زمینه آفرینش ادبی آثار گرانبار را بر جا گذاشته و خود پلامکان سفر کردند. یکی از این فرزانگان خرد و اندیشه رازق فانی، شاعر غزل سرای بلند آوازه کشور بود که بیش از 5 سال قبل از امروز 22 آپریل سال 2007 میلادی در شهر سندیاگوی ایالات کالیفرنیای امریکا جسد به جانش و خاک سپرده شد. فانی در سال 1943 در شهر کابل به دنیا آمد و در بد و زندگی در دامن فضیلت پرورش یافت و پس از فراغت از مکتب و آموزش علوم رایج برای تکمیل تحصیلات به بلغاریا رفت و به عرض درجه ماستری نائل آمد. فانی سرودن شعر را از سال 1340 خورشیدی مطابق 1961 میلادی آغاز کرد و از همان نخستین گزینه شعری زیر نام ارمغان جوانی که در سال 1344 خورشیدی در کابل به چاپ رسید و چی در اشعار بعدی نشان داد که مقام بلند و پر ارج شعر فارسی در ایران می شناسد و می داند چی می گوید. فانی شاعر بود نقطه سنج و نقطه یاب با دید نوگرا و اما می کوشید شعرش را به پیشینه شعری و ادبی شعر فارسی پیوند دهد. فانی در سنودن همه گونه شعرهای غنایی دست بلنده داشت، از غزل تا مثنوی عرفانی اجتماعی و عاشقانه با زبان روان، آهنگین و گاه آمیخته با طنز و زیبایی بیان می کرد. فانی راز واژه ها را می دانست، رمز رنگ ها را می شناخت، پیام صداها را در می یافت، زندگی را دوست می داشت، طبیعت را می پرستید. فانی از کینه، زد ریایی، درویی و سرانجام آزار انسان بیزار بود و سرودهایش مشهون است از عناصر عشق، شادی، دوستی، آزادگی، راستی و پیمانداری برای انسان. با اردلی که شاد شود، شاد می شود. با اردلی که شاد شود، شاد می شود. آباد هر که گشت، من آباد می شود. بی تردید یکی دیگر از ویژگی های شعر فانی، امان و ارج‌گذاری او با مقام والای زن بود. و لذات تصادفی نیست که در اساس‌ترین مقطع زمانی، گاهی که زن بسته به زنجیر میهن در زیر سنگ خرافه پرستان زن ستیز و جنایت پیشه با قساوت و بیرحمی سنگسار می شود، سپر و شمشیر دفاع را به دست می گیرد و با زبان گشاده و شیرین، چراغ شریعت، ارباب ستمگر حاکم و شیخکان جاهل و جائل و ارتجای دین فروش را به تیغ می بندد. از فانی 5 مجموعه شیری به نام های ارمغان جوانی، پیامبر باران، ابر و آفتاب، شکست شب، دشت و آینه و تصویر به یادگار مانده
که با گزینه‌های برجامانده اش در ادبیات معاصر کشور نام بلند و گردن افراخته‌ای دارد. اینک چراغ شریعت را به خوانش می‌گیریم و با این یادآوری اجمالی و ذکر خیر روان آن شاعر گرانمایه را شاد و یادش را گرامی می‌داریم. نصارای زنی را نزد عیسی برد و در محضر شهادت داد که این زن پاک دامن نیست. زن از شرم کنه چون آهوی زخمی الاسان بود و مروارید اشکش از خجالت روی مشکان بود. مسیحا از تأثر همچو گردابی به خود پیچید و تو هم با سکوت روی یاران دید، ولی از چشم امراهان او برقی غضب جوشید. یکی آهسته اما با ادب پرسید که ای روح مقدس، از چه خاموشی؟ چرا از جرم این پتیاره انسان دیده می پوشی؟ سزای این چنین جرم مگر بر تو مبرهن نیست؟ ولی روح القدس با شاخه خشکی که بر کف داشت نقشی بر زمین می‌زد و با پای تفکر گام در راه یقین می‌زد که ناگه اعتراض دیگری زان جمع بالا شد که ای عیسی چی می‌خواهی؟ گناه او نمایان است، سزایش سنگساران است، چراغ عفت مریم درون سینه این دیو روشن نیست و این بدکاره را راه بجز در زیر سنگ شهر مردن نیست. پس از اندیشیدن کوتاه، مسیحا آن سکوت تلخ را بشکست و چون روشن چراغی در میان دوستان بنشست و گفت آره، چون این کار سزایش سنگ ساران است، ولیکن سنگ اول را به سوی این زن آلوده در عصیان کسی باید بیندازد که خود آریز عصیان است و دامانش رها از چنگ شیطان است. و میپرسم که مردی با چنین اوصاف اندر جمع یاران است؟ مسیحا حرف خود را گفت و سر را در گریبان کرد و امراهان خود را زان قضاوت ها پشیمان کرد. کی را جرأت که نزد پاک جانان جان خود را پاک از لوس خطا بیند؟ کی را زهره که خود را پاکتر از انبیا بیند؟ پس از لختی از آن بی حرمتی یاران خجل گشتند و از محضر برون رفتند، مسیحا ماند و آن زن ماند و عیسی با زبان نرم آن محجوبه را فهماند و با اندرزهای پاک بذر عفت و نیکی به دشت خاطرش بنشاند و آن زن با هوای تازه‌ای بیرون ز محضر شد و تصویر نوی از شر در ذهنش مصور شد که از خون بنی آدم چراغ شهر روشن نیست، برای شهر تنها راهی کشتن نیست.
ترا ای ادعا پرداز احکام مسلمانی نمی گویم مسیحا شو، که ایمان پیامبر در دل و جان تو و من نیست، ولی سر در گریبان کن و از خود نیز پرسان کن که اعمال تو آیا گاه گاهی بتر از کردار آن زن نیست؟ و از داغ ازاران جرم پنهانی بگو ای مرد، بگو ای مرد، ترا آلوده دامن نیست، بگو ای مرد، ترا آلوده دامن نیست.